الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران سوال دادن درباره حق زن بر بالای شوهر. امروز هم به اذن پروردگار مهربان اندک صحبت میکنیم، به خاطر که زنم الله خلق کرده است و مردم الله خلق کرده است و الله متعال هم در کتاب زندگانی انسانیت قرآن عظیم شان به بندگان موحد خود میگد من زن به اون خاطر آفریدم که در شما اونس بگیره، یعنی شما با اون زن اونس بگیره، آرام بگیرید. مقصد در مشکلات زندگی هر روز غم و درد میکشید و زن بری زن که میوید آرام میشوید. خداوند چگونه که شاعر میگه بیرا 5 نوبت بزن بر درد، اگر یاری موافق بود در برد. همه شب غم خوری غم مدار، که غم گسارت بود در کنار. اگر زن مسلمان واقعی که داشتی همه مشکلات زندگی تا بس زبان شیرین و صحبتهای شیرینش برطرف میکنن. امروز هم که باشه حدیثی که پیامبر گرامی اسلام درباره فضیلت زن، حق زن بر بالای شوهر میگه که وقتی مسلمانی که به بالغت میرسه، جوانی که صاحب زندار که میشوه، با اون جوان شرط واجب و فرض که اول چکو کند؟ خانه آماده کند برای زن خود. یکم خانه جای خواب برای زن خود آماده کند، یعنی محنت کند، کار کند. امروز بعض بیناموسی و بیغیرتی در ما و شما غلطیده است. بعض جوان نگاه میکنی زنش سال و ماه دراز در خونه، بگیم که در خونه پدر و مادر خچه، همیشه اون جوان با جایی که خود خانه کنه، منزل کنه، همیشه زنش میبره در خونه اوچش میمونه. یک بیناموسی برای جوان شرطه که با زن خود چکا کنه؟ منزل تیار کنه. دوم اینکه خوراکای او زن همیشه تأمین کنه، خوراکای زن تأمین کنه. این جوان مردی نیست که ما رفته در کافه و هر جهات طعامهای با لذت بخوریم، ششلیک بخوریم، بعضن ای قاق همو آرد روغن بیاریم نون قاق شدیم یا ای قاق اوقات نیم کلاشتیم. همو طعامی که ما در بازار میخوریم باید او را چکو کنیم به خونه بیاریم، قایب پدر و مادر زن و فرزندای جایه بخوریم. هر جوانی که به تنهایی خود خوراک میخوره به زن خود نمیته، این جوان بی ناموس بی غیرته. و دیگر حقی که زن بالای شوهر داره ایه که از اون لباسی که شوهر میپوشه باید به زن خودم خریداری کنن. امروز جوان مسلمان رنگ برنگ خودش پوشاک میپوشه و اگر با یکم زن نامحرم حرام بیا با او را لباس میخره و به زن خودش در 1 سال 1 بار، در 2 سال 1 بار میخره. یعنی که زن وقتی پرسان شوه که به من لباس یا یکم سر پوشاک بخر، یکم چی بخر، جوان با دشنام میده که همه لباس خریدم. این یک بیناموسی همون جوان های مسلمان. باید جوان مسلمان چگونه که بخش لباس میخره با زنش هم باید بخره. و دیگر حقی که زن بالای شوهر داره ایه که چگونه که مرد دعوت کنه زن به خانه داری همخوابگی، اگر زن اجازت نتید رد کنه گناهگار میشوه، اگر زن هم طلب کنه که مرد رد کنه گناهگار میشوه. چگونه که فتوای قاضی خان هم در این باره بهتر و خوبتر میگه. به همین خاطر هر وقتی که زن هم میل کنه به سوی شوهر، شوهر باید که چکو کنه؟ اون میلی که زنش کرده است او را رد نکنه. و دیگر اینکه حق زن بر بالای شوهر ایه که چگونه که زن صحبت شیرین قایل شوهر میکنه، شوهر هم باید صحبت شیرین داشته باشه. شوهر هم باید چی؟ مهربان نسبت زن باشه. پیامبر گفت بهترین شما من هستم و بهترین زندگی را به زنهای خود دارم و به شما هم امر میکنم بهترین زندگی را به زنهای خود کنید. پیامبر میگه. و دیگر اینکه هر وقتی که در خانه میدوره چگونه که میفرش زنش همیشه خوشبویی کنه، زیبایی پیش شوهرش کنه، مردم باید همین باشه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه را درباره همسرش پرسیدن. عبدالله ابن عباس گفت که چگونه که زنم برای من آرایش میکنه، چه خوشبویی میکنه، منم برای زنم خدمت چکار میکنم، زیبا و آرامتم. به همین خاطر همون زنم میل دارم. و دیگر حقی که زن بر بالای شوهر دارد ایه که چگونه که مرد
مرد اگر زن شقایق زن مرد بیگناه گپ زنی شبینه غیرتش بیدار میشه، او را دشنام اقورت میکنه و زن هم هر وقتی که شوهر شبینه با زن بیگناه رفت آمد دوره، همون زن هم ناراحت میشه، همون زن هم چیکار میکنه؟ غضب‌آلود میشه. به همین خاطر به هر زن بیگناه جوان مسلمان باید که صحبت نکنه صحبت حرام. این بود بعضی اندک از حقای زن که بالای شوهر داره. و دیگر این حقی که یک حق مهمش اینه که حدی اقل در 10 روز یا در 15 روز یا در یک ماه یک بار جوان مسلمان زنش اجازت بده که خونه پدر مادرش بروه از اونها عیادت کنه. و این در حالت در 15 روز در یک ماه یک بار، این در حالتی که پدر مادرش سوز باشه و اگر بیمار باشه کسلی باشه و اگر خونه قریبتر داشته باشن یک هفته در یک بار اجازتش ده که بروه خبر بگیره و بگرده بیا. نه که راههای دور باشه حدی اقل در 10 روز یا در 15 روز یک بار به عیادت پدر مادر بروند. خداوند متعال همه ما و شما را در این حقوق همدیگر نسبت زن و شوهر موفق بگرداند.